خورش بامیه. خورش بامیه. مامان نگو تقلب نکن. دوست دارم پاسا. دوست دارم پاسا. آفرین. یونسه مامان درست گفت. میگه جابی کردن انتخاب میکنی. چه میگه چه دیگه مامان میکنی تقلب بخوای؟ مامان تقلب. درود بچه ها. امروز من دیدم که هم بابام هست هم یونسه هست. بعد قرار شد که مسابقه بینشون بذارم. من قراره که 10 تا سوال بپرسم بعد ببینم که بابام منو بیشتر میشناسه یا یونسه منو بیشتر میشناسه. اگه یادتون باشه این چالش رو با خواهر یونسه و یونسه انجام بدیم که کی بیشتر یونسه رو میشناسه. 내가 이겼어. 당기나. One eternity later. 그래서 지난번에 내가 이겼던 것 같은데 그래서 이번에 자기가 이길지 아빠가 이길지 좀 기대가 돼. 근데 자기가 일본어를 모르잖아. 그래서 아빠도 한국어를 모르니까. 그리고 내가 맥이드이라고 하면 자기가 이제 대답을 바로 하면 돼. 얘기하면 돼. 그렇게 하자. 하나씩 얘기하면 돼. خب حالا چجوری انجام بدیم؟ چیه؟ مسابقه رو. خب این 10 تا سواله من میخوام پرسم بابا. یه سوال میپرسم به فارسی میگم تو جواب بده، بعد به کره میگم یونسه جواب بده، بعد من میگم کدوم حرف کدومتون درست بوده. من الان خیلی انتظار دارم به خاطر اینکه خیلی باید جالب باشه چون تو منو توی از بچگی تا 20 سالگی دیگه بیشتر میشناختی دیگه. بعد از اون 10 سال من تو کره زندگی کردم، اخلاقیاتم کم عوض شده، مثلا چیزایی که دوست دارم عوض شده. خیلی جالبه. حالا جوابای تو با جوابای یونسه خیلی با فرق کنه. ببینیم چی هست. سوال اول، رنگ مورد علاقه من چیه؟ اول بابا بگه یا من میرم که رنگ آبیه. من خیلی آبی دوست دارم. همیشه لباسات اکثرا 좋아하는 색깔? آبی. 보라색. بابا میگه آبی بود، یونسه میگه بنفش بود. خب 오빠는 뭐라고 하셨는데? تقریبا بنفش 파란색? بعد از آبی بنفش باید که اولین گوشی که خریده رنگش بنفش بود. بود. 내가 첫 번째 산 핸드폰도 그 보라색이었어. 그래서 아빠 생각엔 내가 파란색을 먼저 좋아하고 그 다음에 보라색이야. 정답은 바나시 보라색. من از بچگی بنفش دوست داشتم بابا. همه لباسم بنفش بود. لباس چه مدرسه هم این اونور میگرفتیم بنفش بود. مانتومونم بنفش بود. تو مال مدرسه بود ولی میریم سراغ سوال بعدی. تا الان یه دونه یونسه برنده شده. غذای مورد علاقه من. 내가 좋아하는 음식. 아 이거는 어려운데. 내가 좋아하는 제일 좋아하는 음식. 케밥. 뭐야? راستش رو بخواین دوتاشو دوست دارم. خب اینو بابا راست گفت کباب دیگه. فارسی گفت. آره کباب은 누구나 좋아한다고. کیه که کباب دوست نداشته باشه؟ حالا جواب مامان کنجکاوم. مامان به نظر تو غذا مورد علاقه من چیه؟ نمیدونی؟ بعد از این PS4. نه خورشته؟ خورشت کردی. خورش کنگر که خیلی از همه چی بدتره برام میاد. سبزی؟ کرفس. بامیه. بامیه. من گفتم حالا بابا میگه بامیه. من بامیه. خورش خیلی دوست دارم. خب ولی خورش بامیه هم دوست دارم. بامیه بیشتره. آره خورش بامیه از همش بیشتره. 한국에 없는 음식이 있는데 아빠도 틀렸어 사실. 아빠는 뭐라고 하셨는데? 그 점수는 아빠한테 주겠지만 두 번째로 얘기하는 너무 좋아하는 음식이 많은데 그 토마토랑 당근밥. 아까 점심 때 먹은 거랑 똑같은 맛이야. 저희들 제일 좋아하는 음식. 그것보다 더 먼저 다른 음식이 있는데 자기 안 먹어본 적도 없고 한국에 없어요. 못 먹어. 근데 한국 음식 중에도 내가 제일 좋아하는 음식을 얘기했으면 점수를 땄을 거야. 근데 말했잖아. 자기가 얘기하는 음식 얘기하는 대답이랑 아빠랑 얘기하는 대답이랑 다를 수 있지. آدم که بزرگ میشه زایدهش عوض میشه. آره دیگه من توی کشور دیگه هم بودم. بهش گفتم اگه غذای کره میگفتی من خیلی دوست دارم اونم قبول میکردم. 그래서 제일 좋아하는 음식이 뭔데? 한국 음식 중에 아니 이란 음식 중에. 아까 말했잖아. 호르시 바미에. 아 호르시 바미에. 그
그 어떤 음식이야? 나중에 사진 보여줄게. 아니 없어. 내가 설명할 수가 없어. 토마토 베이스 있는 국이야. 아, 국. 국이야. 국. میگه صده بهم توضیح بده خوشبامه چیه گفتم بعد عکس نشون نه بدم. خودتانه نه نداریم تو کره. من آدم احساساتی هستم یا آدم منطقی؟ بابا اول مامان نگو تقلب نکن. تقریبا آدم منطقی هستی وقتی منطقی بگم یه چیزی بخوای بگم نمیتونم قبول میکنه البته این آدم مشکل خواهم میکنه خب من حالا یک کلام آخرش من قبول. احساساتی هم یا منطقی؟ منطقی هستی آدم منطقی هستم. میشه گفت بیشتر منطقی هستی. بابا فقط روی منطقه بلدیده. سختگیر نبوده میگم دختر باید نبوده من یه احساساتی باشم دختر بدی میشم. سختگیر میشه یعنی رو میشه احساسات خود باشه. پاشواری چون پاش فشاری نمیکرد. فشاری. لجباز نبودی. حالا یامسه؟ 감정적인 사람. میگه احساساتی هسته. 무조건. 아? 네. 아마 논리적이라고. من چی گفتم اشتباه 착한 بود 날이었다고 맨날 말 잘 듣고 너무 약간 그 이거 하고 싶다 이거 하고 나초 이거 사줘야 돼 이런 날은 많이 없었다고 그래서 이제 착한 날이었다고 그 착한 거랑 논리적인 감정적인 거랑 그건 다른데. مامان نظر چیه؟ منطقی؟ یعنی 엄마도 논리적이랬어. خب جواب سوال اینه که من آدم احساساتی هستم. بله یومسه برنده شد. 감정적인 사람? آره من تایید میکنم که من آدم احساساتی هستم. من روز بارونی رو دوست دارم یا روز آفتابی؟ بابا بگو من یه روز روز بارونی؟ بارون بیشتر نیستم 맑은 날. 맑은 날 좋아해? 음. بابا برنده شد. 비 오는 나는 날, 비 오는 날을 좋아해. 비 오는 날 좋아한다고? 맨날 좋아했잖아. 맨날 난 비 와도 너무 좋아하고 설렌다고. 그 비 와도 좋아한다 했지 비 오는 걸 더 좋아해. 장마를 싫어하지만 그니까. 그치 비 오는 날을 좋아해. 비 보는 걸 좋아해. 맑은 날보다 더 약간 놀 때는 맑은 날이 더 좋지. 출근할 때 비 오면 싫다고 하잖아. 아니 그런 건 싫지. 근데 약간 집에 있을 때는 비 오는 날은 더 감성적이고 감정적인 그런 거 더 좋아해. 어이없다. 그 아버지한테 말씀드려. 메리는 출근하느라 거의 비 오는 날 맨날 출근해서 싫어했다. میگه هر وقت مریم میرفته سر کار بزرگ که بارون میومده همش قول میداده. ولی من گفتم روز آفتابی. 우산 써야 돼서. خب بریم سراغ بعدی. من زندگی تو شهر کوچولو روستا اینا دوست دارم یا زندگی تو شهر بزرگ؟ 구출루? 구출루? کوچولو روستا؟ 구출루가 그 시골? 구출루. 그런데 بابا شهر بزرگ شهر بزرگ دوست دارم زندگی کنم. 잘 보죠? 큰 도시? 구출루. کوچولو 그래서 나랑 구출루. دوست دارم کوچولو. یامسه برنده شد. تو روستا دوست دارم زندگی کنم. 그래서 나랑 파사. دوست دارم پسا. 파사 그 시골 아니 دوست 구출루 دارم 아니야? پسا زندگی کنم. 파사 구출루 아니야? 맞아. پسا کوچولوه. خب بریم سراغ سوال بعدی 3-2 فعلا. اگر قرار باشه که من برم مسافرت یه جا هست که شهره و همش باید راه بری و عکس بگیری و رستوران و اینجور چیزا مثل دبی. خب یه جا هم هست یه جزیره فقط ساحل داره و مثلا هر روز میری دریا شنا میکنی استراحت میکنی. بین این دوتا جا من کدوم انتخاب میکنم؟ جایی که میری استراحت میکنی یا جایی که میری این ور اون ور خرید میکنی و عکس میگیری و اینا؟ بابا حالا جان بده. هم دومه که جزیره دوست دارم. جزیره میگردی و تفریح میکنی شما تو استراحت دوست دارم استراحت. تا رسد به عکس گرفتن و اینا. نسبت عکس گرفتن 현지. 아빠 현지. 현지라고 했는데 자기는? 난 도시. 이렇게 달라. بابا 같이 맞춘 적이 없어. نظر مامانم مهمه. مامان چه چی نه بزنه؟ بیشتر تو خرید آفرین. یامسه مامان درست گفته. یامسه من جزیره دوست دارم. من عکس گرفتن رو دوست دارم. خرید دوست داری. من خرید و عکس گرفتن رو دوست دارم. بریم سوال بعدی. من بین جارو کردن و ظرف شستن کدوم رو انتخاب میکنم؟ یه لحظه.
아빠는 너 아무것도. 바닥 청소. میگه جارو کردن انتخاب میکنه. درست. 정답. 둘다 정답? آره درست گفتی دوتاتون. من جارو کردن بیشتره، یعنی هر کار بگی میکنم به جز سرشست. ظرف داشت. از که ظرف شستن نمی‌دونم. اگر یه کیک شکلاتی داشته باشین با یه رولت، من کدوم انتخاب میکنم؟ 롤 케이크. شیرینی لوله. چه میگم؟ رول کیک، رولت. لوله. دوتاتون درست گفتین. من رولت بیشتر دوست من همیشه بدون مامان یواشکی میرفتیم رولت میخوردیم با اون هم. موقع میگرفتم. بین چیپس سرکه‌ای و پفک من کدوم انتخاب میکنم؟ پفک اشی مشی. 좋지. چی؟ بوفک نمیشون. یا مثلا میگه چیپس سرکه‌ای. چیز سرکه نمیخوردم. بین این دوتا کدومش بیشتر دوست دارم؟ چیز سرکه. ولی اول گفتی پفک ها، قبول نیست. جواب دیگه چیپس آره سرکه. چی مامان فهمید قشنگ گفت. 아빠는 처음에는 치즈볼이라고 했다가 갑자기 또 말을 바꿨어. 그래서 안 돼. 망치가. 이제 내가 더 잘한다고 생각하시는 거. 그때 대답. خب بریم سراغ سال آخر. میوه مورد علاقه من چیه؟ هر چی بگین دوتاتون من ببینم هر کدوم بیشتر دوست داشتم میگم، حالا نمیگم کدوم بیشتر. من چه میوه بیشتر دارم؟ چرا دیگه مامان میکنی؟ تقلب بخوای؟ میخوام تقلب برسیم. قبوله، مامانم میدونه که قبوله. بگو. هندونه. هندونه؟ هندونه؟ 핸드네. 방치기지, 자기 말은. 아니 난 이미 다 벌써 생각이 났어. هندونه بگه تعیین با. کنی؟ 석류. 석류? 네. 아널? 아나르. 아나르가 석류. 뭐, 우리 엄마 아빠는 그 수박 말했는데, 워터멜론? 수박이 맞아. 석류 아니야? 석류는 한국에서 잘 못 먹으니까 좋아하는 그래서 거지. 그런 거였어? 응. 핸드네. هندونه. 핸드네. هندونه بیشتر دوست دارم. یکی از سوالا رو دوتون جواب ندادیم، برای همین یونسه با اختلاف یک امتیاز با یونسه برنده شد. آموزه خبر نیست. ما مندر طلب نیست. ما به نقرش هم راضی است. 아빠는 그 금메달 아니어도 어쨌거나고 지금 두 번째 뭐지? 브론즈 받았다고. 실버. 실버 نقره گفتم برونز گرفته گفتم سیلوره. نقره. خب بچه ها این بود از چالش کی منو بیشتر میشناسه که من ورژن اولش رو خواهر یونسه برای یونسه گرفتیم و این دفعه دیدم که خیلی باحال میشه من بابا رو یونسه رو بشونم ببینم کی منو بیشتر میشناسه. البته بابا خیلی خوب منو میشناسه چون من 10 سال دیگه خونه نبودم احساس می‌کنم که عوض شده دیگه. آره ولی با این حال سلیقه اشکال عوض شده دیگه. و خیلی جالب بود برام جوابا. 너무 재밌었다고 자기 생각하고 날 너무 잘 아는 것 같지 이제. 맞지 뭔가. 우리 아빠보다 더 잘 알아. 이제 끝났어. خب بچه ها امیدوارم که براتون جالب بوده باشه دیگه. آفتاب غروب کرد دیگه ما بریم بیرون شام بخوریم. خداحافظ. خداحافظ.